بچهای گلم، سلام به روی گلتون. امروز میخوام براتون یه شعر بخونم. فسقلی و جوجه پرطلا. حاضرید؟ یه روز یه مرد کوچولو، شاد و تمیز و توپلی، زبر و زرنگ و ناقل و فسقلی و خیلی بلا، مثل تموم پسرا شیطون و خیلی پرصدا. گفت با خودش کاری کنم، با چه کسی بازی کنم. رفت به سراغ پشمالو، خرس قشنگ کوچولو. فسخلی گفت اگه میخوای بازی کنی به من بگو. پشمالو خیلی خسته بود، روی زمین نشسته بود. دلش میخواست بازی کنه تا دوستشو راضی کنه. رفتن سراغ خرگوشه که دندوناش عین موشه، جس میزنه، خیس میکنه، دندوناشو تیز میکنه. مار میبینه میخ میشه، مو به تنش سیخ میشه. مشغول توپ بازی شدن، از همه چیز راضی شدن. وقتی شدن مشغول دو توپ رو زدن رو به جلو. کلاغ زشت و ناقلا از لابلای شاخه ها صدا میکرد قار قار، سفره قلم کار کار، جوجه تو چنگال منه، داره پر و بال میزنه. حیوونا شدن قطار قطار از وسط باغ انار. گفتن کلاغ روسیا، زودی برو از اون بالا. بی خودی ادعا نکن، بال و پرت رو وا مکن، چنگالاتو تکون نده، قدرتتو نشون نده. اما نوکش که وا شد، جوجه ازش جدا شد. فسخلی شد و خوشحال، کلاغه شد چه بدحال. حالا با هم 5 تایی گردش میدن چند جایی. گفتن بریم به بیشه، بازم مثل همیشه. بیشه پر از پرنده بود، چرنده و خزنده بود. خزنده ها حیرون بودن، از خونهشون بیرون بودن. گربه‌ای بدجنس و سیاه اومده بود اون طرفا. گربه که خیلی ناقلاست، کارش شکار حیواناست، توی کمین نشسته، فکر نکنی که خسته بود. جوجه رو میخواست اون بگیره، با چنگ و دندون بگیره. جوجه ما تنها نبود، بی یار و بی همتا نبود. دوستای اون زیاد بودن، با هم در اتحاد بودن. صدا زدن فسقلی رو، اون پسر قلقلی رو. جلو اومد دوان دوان مثل یک دوست مهربان. جوجه اومد تو بغلش، دستی کشید روی سرش. قلقلی گفت به پرتلاش، مواظب گربه ها باش. وقتی که میری بیرون نشو ازش حریصون، کار اگه داشت به کارت خودم میام کنارت. ای دوستای زرنگ من، حیوانای قشنگ من، شیطونی دیگه بسه، همگی شدیم چه خسته. دوستی خوبه همیشه، با تنهایی نمیشه. بیایید بریم به خونه که وقت خوابتونه. ما دوستای خوب همیم، ما دشمن درد و غمیم. کلاغ و گربه سیاه به دست ما میشن جباه.